سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز هم با یک نوار قلب دیگه‌ای در خدمتتون هستم. آقای 72 ساله‌ای به دلیل درد شدید قفسه سینه، تهوع، استفراغ، رنگ پریدگی و احساس سرگیجه به اورژانس مراجعه میکنه و در بدو ورود این نوار قلب از بیمار اخذ میشه. من چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی اولیه خودتون رو از این نوار قلب داشته باشید. همان گونه که ملاحظه کردید ریتم بیمار غیر سینوسی است و به نظر جانکشنال اسکیپ ریتم داره. QRS تا حدودی نرو هستش، موج پی واضحی دیده نمیشه و یک ریتی در حدود 45 تا 50 بیت پر مینت داره. تغییرات واضح استیلیویشن در لیدهای تحتانی دیده میشه که بیش از همه در لید 3 هست. همچنین استیدپرشن در لید 1 و AVL دیده میشه که با شدت بیشتری در لید AVL هست. در قسمت لیدهای پرکوردیال شما شاهد استی الیویشنی کوو تایپ در لید V1 هستید به میزان حدود 2 باکس و تغییرات استیتی واضحی در لیدهای V2، V3 و V4 تا V6 دیده نمیشه، اگرچه موج T حالت ایسکمیک داره، یعنی برود بیس هست و حالت قرینه پیدا کرده. در عین حالی که اسکیپ جانکشن داره ریت بیمار رو تأمین میکنه، حتی موج پی رتروگرید واضحی هم دیده نمیشه. در مواقعی که آنفارکتوس اتفاق میفته، به خصوص زمانی که مربوط به RCA و بعضاً L6 هست، به دلیل درگیری شاخه اتریال برانچ ممکنه آنفارکتوس در سطح دهلیز هم رخ بده و چنانچه SA نود دچار مشکل بشه شما هیچ گونه اکتیویشن دهلیزی نخواهید دید. همچنین شدت واگوتونی و هایپر واگوتونی میتونه حالت فلج مانندی رو به مایوکارد دهلیز بده و از این منظر شما بعضا ممکنه حتی موج پی رتروگرید واضحی هم در این بیماران ملاحظه نفرمایید. اما در این بیمار که شاهد اینفرو RVMI هستیم، چرا تغییرات استیلیویشن در ویوان به خوبی دیده میشه و استی دپرشن واضحی هم در لیدهای V2 و V3 نیست؟ چگونه تقابل وکتورها رو میشه در این گونه مواقع توضیح داد؟ من قلب رو از دو نمای مربوط به پهلوی سمت راست و سمت چپ گذاشتم و با هم این رو مرور میکنیم. همان گونه که میدونین لیدهای پرکوردیال لیدهایی هستند یونیپولار که اگرچه یک دورنمای کلی از قلب رو به ثبت میرسونن، اما منطقه‌ای که نزدیک به اون لید هست با وضوح بیشتری ثبت میشه. بنابراین در لید ویوان، چون در سمت راست استرنوم در فضای بین دنده چهارم قرار گرفته، بیش از همه آروی و سمت راست سپتوم رو به ثبت میرسونه و در اینجا شما چنانچه ملاحظه بفرمایید آنچه که بیشتر ثبت میشه مربوط به آروی هست، در حالی که مثلا در V6 شما بیشتر اتفاقات مربوط به ایپکس رو میبینید. همچنین ملاحظه میفرمایید که پوستریور LV وکتور مشخصی رو نداره و در مواقعی که شما به پوستریور وال MI مشکوک هستید از لیدهای V7، V8 و V9 استفاده میکنید که میتواند تغییرات پوستریور MI رو نشون بده. اما در استاندارد 12 گانه شما در حقیقت به عنوان مثال وقتی که ویوان رو در سمت راست سپتوم قرار دادیم، حرکت آنفارکتوس مربوط به RVMI به سمت لید ویوان هست. این وکتور غالباً توسط آنفارکتوس پوستریور وال LV خنثی میشه.
چرا که در پوستریور ام آی حرکت وکتور به سمت خلف قلب هست. برآیند این دو وکتور میزان استیت چینج رو در لید ویوان نشون میده. اگر چنانچه RVMI توسط بردار پوستریور MI خنثی نشه، شما استیلیویشن RVMI رو در ویوان خواهید دید، در حالی که در اکثر مواقع نه تنها استیلیویشنی علیرغم RVMI دیده نمیشه، بلکه شما ممکنه مقداری استی دپرشن رو هم در لیدهای V1, V2 و V3 ببینید که نشان دهنده حرکت به سمت خلف و پوستیرور MI هست. به همین منظور شما در مواقعی که مشکوک به RVMI هستید از V3R، V4R، V5R و V6R استفاده می کنید، یعنی لیدهای سمت راست استرنوم بیشتری رو قرار میدید تا بدون مزاحمت LV شاهد تغییرات مربوط به RVMI باشید. خب در این بیمار ذکر شد که یک برادی آریتمی اتفاق افتاده که در 6 ساعت اول میتونه در بسیاری از مواقع به دلیل هایپرواگوتونی باشه، یعنی آنفارکتوس قسمت تحتانی قلب میتونه گانگلیون های پاراسمپاتیکی که در ناحیه کراکس قرار گرفتن رو به شدت تحریک کنه و شما تظاهرات هایپرواگوتونی رو هم در بالین به صورت رنگ پریدگی، تعریق و تهوع ببینید و هم به صورت برادی آریتمی در نوار قلب مشاهده کنید. البته میتونه این برادی آریتمی به دلیل آنفارکتوس دهلیز و ساینوس ارست متعاقب اون هم رخ بده. بنابراین در این بیمار ما به دلیل استیلیویشن بیشتر در لید 3 که همان گونه که میدانید این لید 1، لید 1، 2 و 3، لید 1 دست راست به دست چپ، دست راست به پای چپ و دست چپ به پای چپ. بنابراین بردار مربوط به لید 3 بیشتر منتهی علیه راست رو نشون میده و در RCA آنفارکتوس ها شما الیویشن بیشتری رو در لید 3 شاهد هستید. همچنین استیلیویشن V1 در این بیمار نشانگر وجود RVMI بود. این میتونه به دلیل این باشه که یا RCA شاخه‌ای نداشته که به میزان زیادی پوستریور LV رو خونرسانی کنه و خونرسانی در قسمت خلف قلب مثلا بیشتر توسط LCX در این بیمار صورت میگرفته، و یا اینکه اون ناحیه پوستریور LV توسط سایر رگ‌ها خونرسانی میشه و کلاترال ها دارن از شدت آسیب به اون ناحیه میکاهند. بنابراین اجازه بفرمایید با هم آنژیوگرافی این بیمار رو ببینیم. تزریق سمت چپ L6 و LED رو نشون میده که دارای تنگی هایی هستن، اما شما کلاترال رو که به شاخه پوستریور LV در توسط RC خونرسانی میشه رو ملاحظه میفرمایید. به خصوص در این نما شما در اینجا این خونرسانی رو به وضوح میبینید. تزریق RCA نشون میده که پس از اتریال برانچ و شاخه کنوس به نظر RCA کاملا کات شده و تغییراتی که شما در V1 ملاحظه کردید مربوط به همون RVMI هست. RCA که باز شد شما ملاحظه کردید که شاخه درشتی هست و قسمت پوستریور LV رو هم خونرسانی میکرد، اما از آنجایی که توسط کلاترال ها قبل از باز شدن RCA از شدت آسیب پوستریور LV کاسته شده بود، شما تغییرات نواری مشهودی رو در قسمت تغییرات استیتی چینج V2 و V3 ملاحظه نکردید و چون وکتور RVMI خنثی نشده بود شما استیلیویشن رو در لید V1 دیدید. خواهش میکنم به نکات کلیدی که
برای شما تهیه شده توجه بفرمایید. همانگونه که ملاحظه می کنید در این گونه مواقع به دلیل هایپرواگوتونی تجویز آتروپین صورت میگیره. اما یادمون باشه مطالعات نشون دادن در مواقعی که بیمار شما به تجویز آتروپین حتی تا ماکسیموم دوز 2 تا 2.5 میلی گرم مقاوم باشه، آمینوفیلین از داروهایی هست که میتونه سبب بهبود ریت دهلیزی و همچنین بهبود هدایت در AV نود بشه، به خصوص در موارد تأخیری. همچنین خواهش میکنم توجه داشته باشید که هر گونه مشاهده پترن استیلیویشن شبیه بروگادا در نوار قلب حتما باید بیماری های ساختاری الوی و به خصوص ایسکمی رد بشه، چرا که وجود ایسکمی در آروی و تنگی های شدید RCA به خصوص ایسکمی هایی که از طریق شاخه کنوس به قلب تحمیل میشن و همچنین دستکاری آرویوتی میتونه نمای شبیه به بروگادا رو در نوار قلب ایجاد کنه. امیدوارم که این نوار قلب و توضیحات این بیمار برای شما مفید واقع شده باشه. خواهش میکنم نظراتتون رو با من در میون بگذارید. سابسکرایب کردن شما، دادن کامنت و لایک های شما به بیشتر و بهتر دیده شدن این ویدیوها کمک میکنه. شاد و موفق باشید.